یه چیزی تازه درست شده، یعنی چند سالیه، شاید 10-20 ساله، چقدر تو بعضی از کشورهای غیر اسلامی افتخار میکنن بهش، چه که برای هول، برای ارعاب، برای تخویف پول میگیرن. یعنی اگر تو اون کشور غیر اسلامی یه ماشین داره رد میشه، یه تریلی از پلوش رد شد، خورد به این ماشین، اون ماشین کوچیک باکش نشد، حتی خدش بر نداشت که پول بگیره برای این یه ریزه رنگش که کم شده. اما خب اهل این ماشین کوچیک میرن توی قضاء اونجا، تو حکومت، تو محکمه شکایت میکنن که ما هول کردیم. قانون بعضی از کشورهای غربی اینجور که من شنیدم اینه از اون صاحب تریلیه پول میگیرن، به این میدن که این هول کرده. خیلی دستتون درد نکنه. 1400 سال قبل پیغمبر اسلام ما مسلمان ها این کارو کردن.